تا حالا شده به این فکر کنید که شاید این دنیا و این زندگی واقعی نیست؟ شده وسط شلوغی روزمره یکهو وایستید، با شک و تردید به اطرافتون نگاه کنید، به آدم‌ها نگاه کنید، به طبیعت و ترافیک شهر نگاه کنید و این حس وحشتناک بیاد سراغتون که انگار هیچ کدوم از اینها واقعی نیستن. انگار هر چیزی که می‌بینید برای شلوغ جلوه دادن نقش دور و بر شما چیده شدن. شده مثلا کلیدتون رو گم کنید، اما بعد از ساعتها جستجو کلید رو دقیقاً در همون جایی پیدا کنید که قبلاً 10 بار نگاهش کرده بودید. یا مثلا شده ساعتها دنبال گوشی موبایلتون بگردید، بعد ببینید که گوشی موبایل در تمام این مدت در دست خودتون بوده. انگار که سیستم جهان دچار باگ میشه، انگار کلید و موبایل کاملا غیب شده بودند که شما اونها رو نمیدیدید. درست مثل یک بازی کامپیوتری که برخی جزئیات دیرتر رندر میشن. در بازی‌های کامپیوتری گاهی پیش میاد که وقتی اینترنت ضعیفه، یک سری از بخش‌های نقشه یا یک سری از آیتم‌های بازی نمایش داده نمیشن و چند لحظه بعد که اینترنت درست میشه، دوباره همه چیز سر جای خودش برمیگرده. تا به حال چند بار احساس دژاوو یا آشناپنداری رو تجربه کردید؟ اینکه وارد مکانی بشید یا صحنه‌ای رو ببینید و قسم بخورید که این سناریو رو قبلا زندگی کردید. چند نفر از شما در خلوت خودتون به این فکر کردید که چرا همه چیز در این جهان از ساختار کهکشان‌ها گرفته تا تناسبات بدن خود ما اینقدر دقیق، ریاضی‌وار و هندسی چیده شده؟ آیا این یک نظم کاملا طبیعیه؟ یا همه چیز صرفاً کپی پیست شده؟ شاید مثلا درختها با نظمی کنار هم چیده نشدن. شاید فقط کپی شدن و یک سری از جزئیات ریز تغییر کردن تا ما احساس کنیم که در یک دنیای کاملا طبیعی و واقعی زندگی می کنیم. اما چقدر از این اتفاقات صرفاً تصادف و چقدر از اونها لود شدن دوباره یک خط کد تکراریه؟ همین لحظه که در حال تماشای این ویدیو هستید، چند نفر از شما در اعماق وجودتون احساس می‌کنید این دنیا اونقدرها که ادعا می‌کنه واقعی نیست؟ چند نفر از شما یک حس تنهایی مطلق رو درون این سیستم محاسباتی تجربه کردید؟ اگر شما همین تجربه ها رو داشتید، لطفاً برای ما بنویسید. اون وقت می‌بینید که تنها نیستید و فقط با خطای دید یا یک توهم ذهنی روبرو نشدید. شاید جالب باشه بدونید آلبرت انیشتین هم تا آخرین لحظه عمرش عمیقاً باور داشت یک جای کار این جهان میلنگه. انیشتین متوجه مرزهایی در تار و پود کیهان شده بود که به هیچ عنوان با عقل هیچ انسانی جور در نمی اومدن. و خب درست هم می گفت، چون امروزه فیزیک کوانتوم نقاب از چهره این مرزها برداشته و ما فهمیدیم که واقعاً یک جای کار این جهان مشکل داره و مشکل اینه که خود جهان ما واقعی نیست. اگر یادتون باشه در ویدیوی قبلی ما از این موضوع صحبت کردیم، چرا دانشمندان و فیزیکدانان برجسته دنیا معتقدند جهان ما واقعی نیست. از این صحبت کردیم که دنیا تا وقتی به شکل مادی وجود داره که ما نگاهش کنیم و ازش استفاده کنیم. یعنی اگر ما نباشیم شکل و حالت دنیا هم تغییر میکنه و همه چیز عجیب و غریب میشه. مثلا اگر ما نباشیم که یک دیوار رو نگاه کنیم، شاید اون دیوار فقط تبدیل به یک سری کد ریاضی بشه. این صرفاً یک ادعا نیست، چون دانشمندان واقعاً این ایده ها رو آزمایش کردند. اما شواهد بیشتری هم وجود داره که نشون میده جهان ما واقعی نیست. البته این شواهد به قدری دقیق هستن و منطقی به نظر میان که واقعاً شوکه میشید. به طوری که احتمالاً در انتهای این ویدیو نمیپرسید آیا این دنیا یک شبیه سازیه؟ بلکه چون مطمئن میشید این دنیا واقعاً یک شبیه سازیه میپرسید چطور از این شبیه سازی فرار کنیم؟ قبل از ادامه فراموش نکنید با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید و در کانال تلگرام پس از ما عضو بشید
تا اطلاعاتی که اینجا نمیتونیم ارائه بدیم رو در کانال تلگرام با شما به اشتراک بگذاریم. اولین مدرکی که نشون میده جهان ما چیزی جز یک شبیه سازی نیست، محدودیت هاست. محدودیت هایی که ما در فضای دیجیتالی و کامپیوتری با اونها مواجه هستیم. در دنیای فیزیک به این محدودیت ها ثابت های بنیادین طبیعت گفته میشه، اما در دنیای فناوری اینها چیزی جز تنظیمات اولیه یک سیستم کامپیوتری نیستند. بزرگترین و محکمترین محدودیت و مرز فیزیکی در جهان ما سرعت نوره. آلبرت انیشتین نشون داد نور با سرعت تقریبی 300,000 کیلومتر بر ثانیه حرکت میکنه و هیچ چیزی در کل عالم هستی، یعنی هیچ ماده‌ای، هیچ ذره‌ای یا هیچ اطلاعاتی نمیتونه سریعتر از نور حرکت کنه. اما واقعاً چرا نور دارای بیشترین سرعته؟ اصلاً چرا کیهانی به این عظمت و به این بزرگی باید برای سرعت حرکت یک سقف مطلق و مشخص تعیین کنه؟ اگر دنیای ما صرفاً یک شبیه سازی باشه، پاسخ فوق‌العاده ساده است. اگر اینجا یک ماتریکس باشه، سرعت نور هم در واقع سرعت پردازشگر مرکزی این شبیه سازه. یعنی نهایت سرعتیه که سیستم جهان ما میتونه اطلاعات و داده ها رو رندر کنه تا ما بتونیم همه چیز رو واضح، شفاف، بدون باگ و بدون اختلال ببینیم. در هر کامپیوتری پردازش اطلاعات زمان میبره. یعنی هیچ سیستمی در کل دنیا وجود نداره که بتونه داده ها و اطلاعات رو سریعتر از سرعت پردازنده خودش منتقل کنه. یعنی اطلاعات ابتدا باید پردازش بشن و بعد منتقل بشن. مثلا وقتی شما یک تصویر رو دانلود میکنید، اول اطلاعات اون تصویر پردازش میشه و بعد تصویر به دست شما میرسه. سرعت نور هم مثل سرعت پردازش عمل میکنه. سرعت نور بالاترین سرعت ممکنه و سقف مشخصی داره تا اطلاعات جهان ما سریعتر از توان پردازشی ابر کامپیوتر برنامه نویس اصلی منتقل نشن. در غیر این صورت این جهان مثل کامپیوتر کرش میکنه و از بین میره. بنابراین برنامه نویس یا برنامه نویسان ما و دنیای ما سرعت نور رو به عنوان سرعت انتقال اطلاعات طراحی کردن و سرعت همه چیز رو کمتر از سرعت نور نگه داشتن. در نتیجه شاید اگر یک روزی انسان بتونه از سرعت نور فراتر بره، راه خروج از این ماتریکس رو پیدا کنه و یا شاید هم این شبیه سازی رو رسما متلاشی کنه. البته باید بدونید فقط یک پدیده در جهان ما وجود داره که عملاً سرعت نور رو دور میزنه. گرچه همین پدیده هم مهر تایید دیگه‌ای بر غیر واقعی بودن جهان ماست. این پدیده عجیب در همتنیدگی کوانتومی نام داره که آلبرت انیشتین تا آخرین لحظه عمرش نتونست این پدیده رو بپذیره. به همین علت انیشتین به این پدیده میگفت اقدام شبحوار در دوردست. در همتنیدگی کوانتومی به این شکله که اگر دو ذره جفت شده رو در دو سر متفاوت جهان قرار بدیم، مثلا یک ذره در زمین باشه و ذره دیگری رو هم در اون طرف کهکشان آندرومدا قرار بدیم، به محض اینکه روی ذره‌ای که در زمین قرار داره تغییری ایجاد کنیم یا دستکاریش کنیم، ذره دوم هم در اون طرف کهکشان در همون ثانیه بدون هیچ تأخیری تغییر ذره اول رو بازتاب میده. اما چطور چنین چیزی امکان پذیره؟ چطور این پدیده میتونه سرعت نور رو نقص کنه؟ مگه سرعت نور بالاترین سرعت ممکن نیست؟ پس چطور اطلاعات بین ذرات با سرعتی بیشتر از سرعت نور منتقل میشن؟ حقیقت اینه که در فیزیک مادی هیچ پاسخ مشخصی برای این پدیده وجود نداره، اما در دنیای برنامه نویسی این موضوع کاملا حل شده. در بازی‌های کامپیوتری ممکنه دو کاراکتر فرسنگ‌ها در نقشه از هم فاصله داشته باشن، اما کدهای این دو کاراکتر در هسته مرکزی بازی در یک خط نوشته شده. به همین دلیل اطلاعات بین دو کاراکتر خیلی سریع و در 1/1000 ثانیه منتقل میشه، چون در سیستم کامپیوتر فاصله اصلاً معنایی نداره.
حالا وقتی این پدیده رو در دنیای خودمون میبینیم به این نتیجه میرسیم که فاصله در جهان ما هم چیزی جز توهم نیست. این یعنی دو ذره‌ای که فکر میکنیم از هم فاصله دارن در واقع اصلا فاصله‌ای ندارن و کد این دو ذره در این ماتریکس در یک خط نوشته شده. در نتیجه ما فقط تصور میکنیم که فاصله وجود داره در حالی که این فقط یک تصوره. با این حال شواهد بیشتری هم وجود داره که باعث میشه ما مطمئن بشیم اینجا یک ماتریکسه. البته شاید این بخش از ویدیو یکم باعث سردرگمی شما بشه، پس لطفاً با دقت بیشتری گوش بدید چون به بخش حساس ویدیو رسیدیم. الان قراره پیکسل ها و فریم ریت این جهان رو پیدا کنیم که جداً شوکه کننده است. ببینید، اگر جهان ما یک دنیای واقعی و پیوسته بود، ما باید میتونستیم فضا و زمان رو تا بی نهایت کوچیک کنیم. اما فیزیک کوانتوم ثابت کرده چنین چیزی به هیچ عنوان امکان پذیر نیست. شما نمیتونید فضا رو تا بی نهایت تکه تکه و کوچیک کنید. در واقع در تار و پود جهان ما چیزی به نام طول پلانک وجود داره که کوچکترین واحد مسافت در جهان ماست. یعنی هیچ طول یا فاصله‌ای در طبیعت نمیتونه کوچکتر از مقدار مشخص طول پلانک باشه. برای درک بهتر طول پلانک، بازی شطرنج رو ببینید. شما میتونید مهره‌های شطرنج رو داخل مربع‌های از پیش طراحی شده قرار بدید، اما نمیتونید مهره رو روی مرز دو مربع بگذارید. یعنی هیچ حد وسطی وجود نداره. طول پلانک هم مثل صفحه شطرنجه. یعنی اجزای جهان ما فقط بین مربع‌ها میتونن حرکت کنن و نمیتونن بین مرز مربع‌ها قرار بگیرن. حالا پژوهشگران باور دارن طول پلانک در واقع پیکسل های جهان ماست. پیکسل کوچکترین اجزای صفحه نمایشه. وقتی شما روی یک عکس دیجیتالی یا صفحه نمایش یک مانیتور بیش از حد زوم میکنید، در نهایت به پیکسل ها میرسید که مربع های کوچیک و مجزا هستند و دیگه قابل تقسیم نیستن. بنابراین ذرات دنیای ما از پیکسلی وارد پیکسل دیگه ای میشن. احتمالاً شما هم همیشه فکر میکردید که زمان به صورت یک رودخانه جریان داره، اما خب اینطور نیست، چون حتی زمان هم پیوسته نیست و به صورت تکه تکه جریان داره. در واقع زمان هم از واحدهای کوچیکی شکل گرفته که ما بهشون میگیم زمان پلانک. یعنی این کوچیک ترین کلیک ساعت کیهانه. در فیزیک هیچ اتفاق یا تغییر حالتی نمیتونه در زمانی کوتاه‌تر از زمان پلانک رخ بده، چون زمان پلانک کوتاه‌ترین زمان ممکنه. در دنیای فناوری و گیمینگ هم این پدیده رو داریم و بهش میگیم نرخ فریم یا همون فریم ریت. فریم ریت همون چیزیه که باعث میشه ما حرکت شخصیت‌ها یا ماشین‌ها رو در بازی یا فیلم بهتر و روونتر ببینیم. فریم ریت تعداد تصاویریه که در هر ثانیه نمایش داده میشه و هر چقدر این تعداد بالاتر باشه حرکات هم روونتر به نظر میاد. مثلا در یک فیلم یا یک بازی کامپیوتری وقتی یک ماشین حرکت میکنه هیچ حرکت روون و پیوسته‌ای وجود نداره. در واقع این فریم های عکس هستن که پشت سر هم و با سرعت خیلی بالا تغییر میکنن. ولی خب مغز ما این تغییرات سریع تصاویر رو به صورت یک حرکت نرم و آهسته دریافت میکنه. در دنیای ما هم زمان پلانک دقیقاً همون فریم ریته. این جهان ما، یعنی این شبیه سازی که ما درونش زندگی میکنیم، فریم به فریم رندر میشه و جلو میره بدون اینکه ما حتی متوجه بشیم. کشف و بررسی این چیزها خیلی جالبه، ولی واقعا نمیدونم حالا که اینا رو میدونیم چطور باید مطمئن باشیم که دنیای ما کاملا واقعیه. انگار همه چیز داره فریاد میزنه که ما درون یک بستر کاملا دیجیتالی و ماتریکسی قرار داریم. اما خب شواهد فقط همین نیست و مدارک بیشتری هم وجود داره. در کیهان شناسی پدیده‌ای وجود داره به نام افق دید کیهانی که باعث میشه ما بخش زیادی از جهان رو نبینیم.
در حقیقت چون جهان مدام در حال گسترشه و سرعت نور هم محدودیت داره، بخش‌های عظیمی از جهان وجود داره که نور اونها هرگز به زمین نمیرسه و خب اگر نور چیزی به چشم ما نرسه، ما هم نمیتونیم اون رو ببینیم. دید ما وابسته به نور بوده و هست. مثلا اگر همین حالا در یک اتاق کاملا تاریک قرار بگیرید، چیزی میبینید؟ خب قطعا نه. در نتیجه تلسکوپ های ما هر چقدر هم پیشرفته باشن، ما هرگز نمیتونیم فراتر از مرز افق دید کیهانی رو ببینیم. اما واقعا چرا این محدودیت وجود داره؟ چرا بخش بزرگی از جهان از دید ما پنهان شده؟ حقیقت اینه که ما این پدیده رو در بازی‌های کامپیوتری شبیه سازی کردیم و بهش میگیم مه جنگ. بازیسازها برای اینکه حافظه موقت کامپیوتر پر نشه، مکانهای دوردست در نقشه رو در یک مه تاریک پنهان میکنن و کامپیوتر شما فقط وقتی این مه تاریک رو به شما نمایش میده که شما بهش نزدیک بشید و یا وارد مه بشید. به همین دلیل فیزیکدانان باور دارن افق دید کیهانی در دنیای ما همون مه جنگه که ما در بازی‌ها طراحی میکنیم. برنامه نویس ما چون میدونه که دست ما به اون بخش از نقشه نمیرسه و ما عملاً نمیتونیم اون بخش از نقشه رو باز کنیم، پس اون بخش رو پشت مه نگه داشته و به ما نمایش نمیده. به همین راحتی. خب حالا که تا اینجای کار پیش اومدیم، اصلاً در نظر میگیریم که همه این شواهد فقط یک سری تشابه عمدی یا غیر عمدی هستن. اصلاً فکر میکنیم که ما اشتباه میکنیم. اما در همین چند سال گذشته فیزیکدانان نظری به یک کشف عجیب دست پیدا کردند که با هیچ منطقی نمیشه توجیهش کرد. کشفی که باعث شده ایده ماتریکس دیگه فقط یک تئوری فانتزی نباشه و به یک حقیقت وحشتناک علمی نزدیک تر بشه. دکتر جیمز گیتس، فیزیکدان برجسته آمریکایی و استاد دانشگاه مریلند، سالهاست که روی معادلات نظریه ریسمان کار میکنه. نظریه ریسمان تلاش میکنه که همه نیروهای جهان رو یکپارچه کنه و بنیادی ترین و جزئی ترین لایه های واقعیت رو هم توضیح بده. البته اگر علاقه‌مند باشید، ما حتما در یک ویدیوی جداگانه به نظریه ریسمان هم میپردازیم. اما نکته عجیب اینه که دکتر گیتس در حال حل کردن معادلات به شدت پیچیده ریاضی بود که متوجه یک ساختار عجیب در جهان شد. دکتر گیتس یک سری کدهای ریاضی رو کشف کرد که اصلاً با فیزیک سنتی نمیشه توضیحش داد. برای اینکه عمق فاجعه رو درک کنید، باید دقیقاً بدونید که این کدها چی هستن. پس ما دوباره مثالی از دنیای کامپیوتر میزنیم تا بهتر درکش کنید. وقتی ما در اینترنت گشت و گذار میکنیم یا مثلا یک تصویر رو دانلود میکنیم، حجم زیادی از داده‌های دیجیتال از طریق شبکه منتقل میشن. در این مسیر نویزها و تداخلات زیادی وجود داره. به همین دلیل هم بخشی از داده‌ها یا آسیب میبینن یا گم میشن. یعنی قبل از اینکه تصویر یا فایل به دست ما برسه، بخش‌هایی از تصویر آسیب می‌بینه و اون تصویر کامل نیست. ولی مهندسان کامپیوتر برای حل این مشکل کدهایی به نام کدهای تصحیح خطا ابداع کردند تا فایلی که دانلود می‌کنیم سالم به دست ما برسه. این کدها هم به صورت خودکار اشتباهات شبکه رو درست می‌کنند تا تصویر یا فایل بدون نقص به دست ما برسه و ما اون رو شفاف و سالم ببینیم. اما موضوعی که وجود داره اینه که این کدهای تصحیح خطا یک دستاورد کاملا مصنوعی و هوشمندانه در عرصه برنامه نویسی کامپیوتر هستند و بشر هم به صورت کاملا خلاقانه این کدها رو طراحی کرده تا داده ها و اطلاعات دیجیتال سالم و بدون ایراد رد و بدل بشن. حالا سوال ما اینه: چرا باید این کدهای تصحیح خطا در تار و پود جهان ما هم وجود داشته باشند؟ چرا فیزیک کیهان باید به یک سیستم خودکار اصلاح خطا مجهز شده باشه؟ واقعا عجیبه. اما عجیبتر از این صحبت خود دکتر گیتس بود. دکتر گیتس صراحتاً اعلام کرد
وقتی این کدها رو در معادلات فیزیکی کشف کرده، رسما احساس کرده درون فیلم ماتریکس قدم گذاشته. دکتر گیتس گفت وجود کدهای تصحیح خطا در جهان ما و در فیزیک کوانتوم نشون میده ریاضیات حاکم بر جهان ما ریاضیات طبیعت نیست، بلکه امضای یک برنامه‌نویس ماهر و هوشمنده. برنامه‌نویس دنیای ما جداً یک سری کدهای رفع خطا در پس زمینه این شبیه ساز گذاشته تا مطمئن باشه که واقعیت مجازی اطراف ما واقعی تر به نظر بیاد و اصطلاحاً دچار باگی یا فروپاشی نشه. پس شاید جهان ما واقعاً یک ماتریکسه، شاید هیچ چیز واقعی نیست، شاید دنیای ما صرفاً یک بازیه که درون کامپیوتر یک بازی ساز یا برنامه نویس اجرا میشه. شاید چون خود ما هم از جنس این ماتریکس هستیم احساس واقعی بودن داریم، درست مثل کاراکترهای بازی‌های کامپیوتری. ولی به نظر شما اگر شخصیت‌های بازی‌ها آگاهی داشتن و ما میتونستیم ازشون بپرسیم آیا احساس واقعی بودن دارید، چه پاسخی میدادن؟ به نظر شما حس میکردن که داخل بازیان، میفهمیدن کل زندگیشون توسط ما چیده شده، میتونستن حس کنن چیزی جز NPC نیستن؟ واقعا علاقه‌مندیم پاسخ شما رو هم درباره این سوالات بدونیم. پس یادتون نره کامنت بذارید و نظر خودتون رو برای ما بنویسید. میدونم همین حالا هم شواهد زیادی از ماتریکس بودن جهان ارائه دادیم، اما باید بدونید که باز هم اسناد و مدارک بیشتری وجود داره. اگر دوست داشتید بیشتر بدونید برای ما بنویسید تا در ویدیوی بعدی اسناد و مدارک بیشتری رو با هم بررسی کنیم. سپاسگزاریم از اینکه هستید.